اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یک بچکانه سوالی که دمنی سوسایتی امنی سوشل میدیا نسبت به علما بیان میشه و یکی مولا علی علیه السلام خو کار میکرد. مولا علی علیه السلام باغها کست زد و امام های از بعضیش کار میکرد. خب علما چرا کار نمونه؟ اول خیر بگم که مولا علی علیه السلام اونها صاحب علم لدنی بودن، نیاز به استاد نداشتن، نیاز به ازی نداشتن که برو یک جای بخانه به زبات با علم خوری مردم برسندن. لذا اونها امزو علم که داشتن ساعت علم خوب بعضی از کارها را انجام میدادن. یک مو که علما هستن مو علم لدنی نداریم، باید 24 سال 25 سال بوری زحمت بکشی، باید علم فقه و علم اصول را، علم منطق را و علم های دیگر را باید یاد بگیری و هم از خود خو وقت میلگه، یعنی تایم میلگه. واقعا مو که دقوم امادی ریشای مستفید نبود، امروز مو میگه ریشای مستفید شده دمزی فیلد که مو تعلیم تا بال ختم نشده. لذا اگر ما برم از صبح تا شوره مثلا کار کنم، خب ما علم حاصل نمیتونم. علم که حاصل نکردم و هدفی که ما دقوم امدون برای تعلیم و حصول تعلیم علی محمد و آل محمد ما او را حاصل نمیتونم. در حالی که قرآن گفته باید گیده شما باید مهاجرت کنه، بوره تفقه کنه برای دین و دین یاد بگیره و زبط باید برای مردم خوب کسته برسندنه. خب یک چیزی بسیار واضح هسته. ای دو سه شما تو کین کار شما معنیش چی میگیرین؟ آیا کار فقط دکانداریه؟ آیا کار فقط بیلچگنچیه؟ آیا کار فقط بوری دیگو ड्राइवरिंग किस्त کنی، गाड़ी بچلانی، टैक्सी بچلانی؟ آیا کار किस्त مثلا فقط بری مثلا یک مزدوری किस्त کنی؟ کار ایه؟ آیا یک پروفسور که مثلا دمنی یونیورسیتی مورا اور شما بگین که پروفسور صاحب چرا تنخواه میگیری درو تو باید بری بیلچگنچی کنی، یعنی بیلچگنچی بیزنی باید مزدوری هم किस्त کنی. تو حق نداره که اینجا لکچر میدی یک گنټه دو گنټه این قص پیسه بگیری، در حالی که امی تیچرای از مو که متوقمونی اینها بسیار تنخواهشم بالاسته، خوب تنخواه دارن، اینها لکچر میدن. بسیار زیاد ما دمنی کراچی دیدم بعضیا قاسم شاه ولی که احادیث اهل بیت را در نام خود خو کوٹ مونه و دوزی مونه از فی لکچر خو فی نفر شاید از 300 تا 500 1000 روپیه و میگیره. ما رفتم مطالعه کردم این لکچر از ما 2 گنټه لکچر میدم درباره مسائل نفسیاتی و مسائل روانی ما این قص پیسه مر میدی. دمنی استرالیا که استم بعضی ما دیده بودم که بعضی ملاقات کردی اونایی که سایکولوژیست هستن اونها که اپاینتمنت میدن اونها فقط گفتگو مونن اونها سمجاو مونن پیسه میگیرن، اونها مزدوری خنمونه. مزدوری را کارش مو د مزدوری که است لیمیت کردین. این خو بسیار بچکانه یعنی بی عقلی ولا گباسته. مو چی کار مونیم؟ ما هم درو لکچر میدم، ما هم درو که است مسائل مردم را حل مونم یا علماء ازمو دمزی استرالیا کی ما مورم، دمزی استرالیا کی مورم حتی ما د بسیار جاها ما اصلا مور کس پیسه نمیده. فی سبیل الله که است مو کار کردیم و بسیار ناچیز اگر گو قسم داده و ما از دان خمس نخواستم. علماء ازمو الحمدلله بچای کویتی ازمو از دان خو اگر شما بگین خواسته باشه برای ذات خو مو که هیچ وقت نخواستی. برای کارهای دینی، برای کارهای فلاحی، برای کارهایی که دمزی معاشره غریبار که است که کمک مونی یا فقرار کمک مونی خانواده بعض خانواده شوادار کمک مونی برای نه درسته عزت و آبروی خو مندخته که اورم شما دیگ غلط که است رنگ دادین. خب اینا ما این میخواست میرم این کار نیه. مسائل فیملی ایشوز طلاق قدر زیاد شده اینا کار نیه. خب یک عده مردم ازمو بر فرض که مثلا 10% مردم ازمو الان که زیاد است مردم کویتا الحمدلله مذهبیه، اینها د مسائل مذهبی خو رجوع دسکی کنه، د خرگاڑی والا کنه، د رکشا والا کسته کنه، مسائل خو رجوع د کدزمو مونه کد علما مونه. خب این کی رجوع کد و ما کی تایم دادم بعض اوقات تایم میلاونم شما فیملی خو تایم بدم روزی چندین سوال ها روزی بعض از خواهرها تلفن مونه یک گنټه وقت میگیره، درد دل مونه گریه مونن که مسئله ازمو که آقا نیست، مسئله طلاق پیش ما یا مسئله نکاح که پیش ما یا مسئله جزیه که پیش ما یا د مسئله جزیه که تلار ما دادم چیکار کنم یک دنه نیه صدها هست که ازمو رجوع مونه.
مسئله بیراروی را که مو بریشی مسئله مورالچی را که گپ میزنی، یک بی‌حیایی را که مسئله شی هایلایت منی مانندی که پروین اماد واقع شد، اگر معاشره مسئله یک معاشره اخلاقی درست میشد و گبی علما گوش میشد، گبی اهل بیت علیهم السلام گوش میشد، خب این مسائل که است پیش نمیاد. اینا کار نیه، اینا کار نیه. کار رامدین فقط محدود کردن به یک بیلچگنتی د مسئله مزدوری و یا که است سیلزمن جوړ شدو و پیزا سودا کدو دمزینا. یعنی دزمو که رسیدیم مو باید بوری بیلچگنتی بزنید. یک پروفسور و یک ماهر نفسیات و بعضی از نفرایی که مورن لکچر میدن خالی دزونانیه. دزمو رسید مو باید بوری کار کنی. چقدر ما شما در کوتا فکر هستیم، چقدر ما شما در تعصب گرفتار هستیم، چقدر ما شما در زیر امزی پروپاگاندا و افواه هستیم. یک نفر که ما دمیر پروپاگاندا که دست فیک آیدی تمامی او کست امور میگی، حتی بعضی از مذهبی‌ها اسمو و از علما مایر بگم تو چی خبر هستین عزیزان من که بعضی از علما اسمو که از لحاظ خانوادگی الحمدلله اونها دستشی پورن، نیاز به یک نداره که از یگو کس بوره پیسه بگیره. بعضی علما اسمو معلوم دار است، بعضی از علما اسمو اگر غریب و فقیر است واقعا تو چی خبر است که در چی مشکلات در زندگی مونه، در چی مشکلات زندگی مونه. یک امام جماعت را امی علما را امی ملاها را که شما بینامیش که اصطلاح ملا شما اشتین برون پرسان که نزی امزی انجمنها چند میدن کسته؟ یک ملا چند میده؟ $5000 میده، $10,000 میده. یعنی که استرالیا موری بور بگی چند میده میده. و برین به شرطه معلوم کنین که آیا مینا از دان خو خسته. ازانی من باید با انصاف باید باشی، با انصاف باید باشی. خداوند متعال دسته های از مور بگیره و انسان را در بغض و کوتا فکر و تنگ نظری و در حسد که است مبتلا نکنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.